یه ویدیو برات گذاشته بودم در مورد اینکه چجوری خونت همیشه خلوت و تمیز باشه. یه سریاتون اومدین گفتیم پانی ما بچه داریم چیکار کنیم با بچه همیشه خونمون کثیفه. گفتم منتظر بمونید تا ویدیوشو درست کنم. الان وقتشه که یه عالمه ترفند طلایی بهت بدم تا بدونی چجوری با وجود بچه های شیطون میتونیم خونمون همیشه تمیز و مرتب نگه داریم. پس سریع لایک و بکوب، سابسکرایبم بزن، بریم تا بهت بگم توی این ویدیو چه ترفندای خفنی قراره بهت بگم. هممون میدونیم دیگه بچه که داریم هر لحظه یه طرف خونه انگاری بمب منفجر شده. واسه همین باید یه جوری مدیریت کنیم که همین اعصابمون راحت باشه، دیوونه میوونه نشیم، همین که خونمون همیشه مرتب باشه. من به شخص وقتی یه قسمت از خونم شلوغه اصلا دیگه یه حالت افسرده بدی میگیرم، عصبی میشم، بعد قرقر میکنم. نمیدونم تو چجوری هستی، ولی راهش اینه که این اعصابه رو آروم کنیم. چجوری؟ اولین ترفند اینه که اسباب بازیاشون رو مرتب سازی کنیم. چجوری؟ واسه هر سری از اسباب بازیاش یه سبد داشته باشیم. روش هم میتونیم بنویسیم یا اصلا اگر بخوایم بچه‌مون بفهمه روش میتونیم نقاشی بکنیم. مثلا یه سبد داشته باشیم واسه وسایل آشپزیشون اگه دخترن، یه سبد واسه عروسکای ریزشون، یه سبد واسه توپاشون. اگه پسرن یه سبد برای ماشیناشون. خب سبد درست کنید. حالا اگه نمیخواید هزینه سبد بدید میتونید از جعبه های خوشگل استفاده کنید، دورش رو کاغذ کادوهای خوشگل بزنید با کمک خودش. وقتی بچه خودش کنارتون بشینه هم یه تایمی رو با بچت میگذرونی. من همیشه بهش میگم تایم مادر دختری. میگم الان تایم مادر دختری مونه، مثلا بیا با هم دیگه این جعبه رو درست کنیم، دورش کاغذ کادوی اسب تکشاخی که دوست داری رو بزنیم، اینو بذاریم برای لوازم آرایشی عروسکات. یا بیا این یه دونه جعبه رو درست کنیم، دورش مثلا یه کاغذ دیواری پرنسسی بزنیم، عروسک ریزاتو توش بریز. حالا مثلا اگه بخوای شلوغ پلوغ نشه همه رو میتونی یه شکل بکنی. اینجوری بدون هزینه تو یه عالمه جعبه های خوب ساختی که میتونی بذاری تو اتاقش و همیشه وسایلاشو مرتب بریزه تو. اینجوری وسایلاش نظم داره دیگه. واسه مرتب سازیش هم که بعد بهت میگم راحت هر کدوم میره سر جاش. بچه هم میخواد بازی کنه میگه من الان مثلا میخوام آشپزی کنم، میره جعبه آشپزیشو برمیداره بازیشو میکنه، همون لحظه که بازیش تموم شد میریزیم تو جعبه آشپزیش، میره سر جاش. بعد تازه بچه‌م میفهمه چه اسباب بازیایی داره. هر دقیقه میری بیرون نمیگه مامان اینو برام بخر، بابا اینو برام بخر. من از موقعی که این کارو کردم خیلی هزینه هم کمتر شد. شماره 2، 1 یا 2 بار در روز رو برای تمیز کردن در نظر بگیر. یعنی از صبح تا شب این جارو دست تو نباشه همینجوری هی دلاشی کمرت داغون شه این اسباب بازی رو بریزی تو این، اینو بریزی تو این. نه، من اتفاقا یه دوست داشتم میگه پانی من از صبح تا شب مثلا چند بار جارو میکشم. خب این خیلی کار اشتباهیه. تو باید چیکار کنی؟ روزی 2 بار واسش در نظر بگیری. یه بار یه 10 دقیقه یه ربع سر ظهر، یه 10 دقیقه یه رو قبل از خواب. همین. اونو برای مرتب سازی انجام بدی. با این نظمی هم که گفتم واسه اسباب بازیاش بدی سریع این کارت انجام میشه. شماره 3، استفاده از جارو برقی دستیه. ببین ما وقتی بچه کوچیک داریم مخصوصا توی سنی هرچی میخورن میریزن زمین. مثلا این پوفیلا براشون درست میکنی همینجوری پرت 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 میریزن زمین. خب بعد کلافمون میکنه. حالا من معمولا از جارو دستی معمولی استفاده میکنم، ولی تو میتونی جارو دستی برقی بگیری و حالا اینو یه جای نزدیک آشپزخونت نصب کنی و هر باری که بچه اینو ریخت یه لحظه بکشی. یعنی همون 2 بار در روز منظورم، نه اینکه هر لحظه هر لحظه. این کار رو انجام بدید دیگه. آوردن جارو برقی انصافا واسه من پانی خیلی سخته. یعنی یکی از سخت‌ترین کارهای دنیا اینه که جارو برقی رو تو اتاق خوابم بیارم اینجا جارو بکشم. نمیدونم چرا اصلا سنگینه واسم. اگرم که وضعیت مالیت خوبه انشالله باشه میتونی جاروی رباتیک بگیری. حالا مثلا تی رباتیک هم خیلی گزینه خوبیه واسه جمع کردن مو، مثلا اگر پت دارین. من قبلا براتون ویدیوشو درست کردم. یه تی رباتیک خیلی خوب بود که اسمش روبوماپ بود و همه چی رو جمع میکرد موها رو. ولی اگه جارو رباتیک بگیری دیگه یه تیر دو نشون زدی، یکم هزینه‌اش بیشتره ولی دیگه راحتی. پس اگر یه پول اضافه ای داری این جارو رباتیک خیلی حالتو خوب میکنه، چون هم تی میکشه برات هم جارو همینجوری هم ول تو خونه داره کار میکنه.
شماره 4 استفاده از فرش‌های ظریف و قابل شستشویی. یه سری از فرش‌ها خیلی ظریفن، مخصوصا تو اتاق کودکانمون. میتونیم سریع اینو جمع کنیم بندازیم تو ماشین و بشوریم، نیاز نیست هی بدی خشکشویی یا قالیشویی. یا اگه نه، یه سری روکش‌های فرش هستن که من حالا از یه سریاشون خیلی بدم میاد میگم استفاده نکنید، ولی حالا تو سن 1 سالگی 2 سالگی 6 ماهگی بچت که خیلی همه چی به هم میریزه اشکال نداره استثناً این روکش فرش رو یه جوری دقیقاً رنگ فرشت استفاده کن. از رنگ‌های حالا سعی کن اگه فرش طرح زیاد داره رنگ‌های خنثی توسی اینا استفاده کنی، زیاد تو چش نزنه و واقعاً یه جنس خوب باشه که اینجوری چین و اینا نیفته. قشنگ میکنی زیر فرشت و مثلا هفته یه بار درش میاری میشوری، ولی انصافاً یه جوری نباشه که خونت زشت بشه که حال خودت بد بشه. این رو فرشی خوشگلی باشه. یه سریاشون هم که چسب داره خیلی مرتب و تر تمیز رو فرش زده میشه، راحت کنده میشه و شسته میشه. شماره 5 آموزش نظم به کودکانتونه. بچه فکر نکنین برای اینکه نظم رو بخواین یادشون بدین با 7 سالشون 8 سالشون 10 سالشون بشه. نه، شاید باورتون نشه من کوچیک که بودم مامانم میگه تو 1 سالت بود، شایدم یکم کمتر، میگه وقتی داشتی بازی میکردی من بهت هر اسباب بازی که میخواستی مثلا بازی میکردی یه جعبه میذاشتم کنارت، مینداختم، میگفتم بندا توش، میگفت تو مثلا در این حد که حرف منو متوجه میشدی اینجوری مینداختی، 3 تا دونم مینداختی، یاد میگرفتی که مسئولیت کاری که انجام دادی و باید به عهده بگیری. به خاطر همین منم با سوگن دختر خودم همین کارو کردم. کوچولی که بود میگفتم جمع کنیم، جمع از کارهای تشویقی هم استفاده میکردم، میگفتم مثلا بیا با هم دیگه بندازیم، ذوق میکرد، کلی هم تحرک داشت، خسته میشد. میدونی که ما خیلی دوست داریم بچه خسته کنیم. خلاصه که وسایلشو میریخ، حالا چند تا دونه هم میریخ مهم نبود، ولی یاد گرفت که وسایلشو باید خودش جمع کنه. الانم 7 سالش شده، من خیلی وقتا بهش کمک میکنم، خیلی وقتا هم خودش یه سری کارا رو میکنه. در هر صورت این نظمه نهادینه شد تا حد زیادی تو وجودش. تو هم اگه این کارو نکردی از همین امروز شروع بکن، از کم شروع کن، 2 تا 4 تا رو بندازه، کم کم یاد میگیره که این کار رو انجام بده. شماره 6 پوشش‌های محافظ روی مبلته. ببین من خیلی از روکش مبل بدم میاد، یعنی یکی از چیزایی که من همیشه توی این پیج اینستاگرامم هم یاد میدادم، اینجا هم میگفتم، اینه که روکش مبل ننداز، مخصوصا این مدلای بیرنگش که واقعا از همه بدتره و خونه رو زشت میکنه. اما یه روکشای مبلی بچه ما داریم که دقیقا رنگ مبله و دوخته میشه، این چین چینا نه، قشنگ یه روکش خیلی فیکسی میذاری. البته پیشنهاد نمیدم رو همه مبلات این کارو کن. ببین مثلا تو هر خونه یه مبل راحتی 3 نفره هست که همیشه بهتون میگم مبل 3 نفره رو روبرو تلویزیون بذارید. اکثرتون اونجا بیشتر میشینید، یعنی بچه هم معمولا اونجا میشینه، حالا یه خوراکی یه چیزی بخواد بخوره، یه پوفیلایی یه چیزی. میگم پوفیلا، عوض پوفیلا کردم. بعد این تولید محتوا من برم یه پوفیلا واسه خودم درست کنم. اونا رو اون یه دونه مبله، اون روکش مبله رو بندازید. خب باورتون نمیشه من حتی یه وقت این کارو میکردم، حتی رفتم یه پتو دقیقا رنگ مبلم خریدم روش انداختم. خب قشنگم فیکس کردمش تو که رو مخم نره، دقیقا رنگ رنگ مبلمه. یه پتوی مثلا مبلمون توسی تیره بود، خاکستری بود، پتو هم همونه. این پتو خیلی نازک مسافرتیه. حتی وقتی سوگم میخوابید من اینو ورش میداشتم، میگفتم نه من حقم این نیست که یه همچین چیزی رو ببینم، با اینکه اصلا معلوم نبود. ببین یادتون باشه روکش مبل و اینجور چیزا گرفتن واقعا حالتون رو بد میکنه. حالا من میگم واسه 1 سال 2 سال برای بچه‌تون باید ور دارید و بچه یاد بگیره که باید روی مبل غذا نخوره. خب کم کم بچه این چیزا رو یاد میگیره. اما باور کن با ارزش‌ترین آدم خود تویی، برای مهمون مبلتو تمیز نگه ندار. خب هر 1 سال یه بارم بگو بیان و مبلتو بشورن دیگه تو خونه، اما صورت موقت این کاری که گفتم رو میتونی انجام بدی. شماره 7 قرار دادن دستمال‌های مرطوب تو نقاط مختلف خونه است. مثلا یه دستمال مرطوب همیشه روی میز ناهارخوریت داشته باش، یه دستمال مرطوب رو جزیره آشپزخونه‌ات داشته باش، یه دستمال مرطوب تو قسمت نشیمن داشته باش، یه دونه تو اتاق خوابا، یعنی تو هر اتاق خواب یه دونه. اینجوری هر جا کثیف شه مجبور نیستی این مسافت طولانی راه بری دستمال مرطوب برداری، اون لحظه هر چی ریخت سریع تمیزش میکنی و مشکل حل میشه. شماره 8 محدود کردن غذا خوردن به یه نقطه خاصه. اجازه ندید بچه بشینه رو مبل چیزی بخوره. خیلی این گزینه رو داشتم که دختر من دوستش کارتون ببینه، غذا میخورد، یه چیزی میخورد، حواسش هم پرت میشد، میوه اینا میخورد، خیلی خوب بود.
میشوندمش رو صندلی غذاش، کمربندش رو میبستم رو صندلی غذاش، هر چی میخواست میخورد. اینجوری خیلی دیرتر خونه کثیف میشه. و البته شما که غریبه نیستین، هر باری که غذا رو میخورد کلی چیز میز میریخت زیر صندلیش، با یه جارو دستی سریع جمعش میکردم. شماره 9، نظم دادن به وسایل شخصی کودکتون تو کمد یا کشو، که من تو ویدیوهای قبلی کاملا نظم دادن به کمد و کشو و اینا رو بهتون یاد دادم. حتما بعد از این ویدیو برید نگاه کنید، از نظم دهنده استفاده کنید، دونه دونه وسایلشون نظم داده بشه تو کشو. اینجوری حجم زیادی از وسایل تو کشو جا میشه. و البته من کشوهای بزرگ سوگندو که اضافه اومد جدای از لباساش تمامو نظم دهنده گذاشتم. البته نرفتم هم نظم دهنده بخرم، از این ظرفای پوفیلا هستش، باز گفتم پوفیلا، امروز اصلا اقبال ما با پوفیلا. ظرفای تولد پوفیلا هستش، همه رو کنار هم چیدم، مثلا توی یه دونش الول سورپرایزاشو ریخت، توی یه دونش توپای خیلی ریزش رو ریخت، توی یه دونش گردن بنداش رو ریخت، یه دونش پاک کناش رو ریخت. میدونی همه اینا رو دونه دونه نظم دادم. مثلا پاک کن بخواد صاف میره سر اون، میدونه بچه چی داره، هی نمیره چیز اضافه بخره. اتاقش هم نظم داره، مثلا یه دونه گردن بند برمی‌داره، میگم سوگند جای گردن بندت کجا بود، میگم اینجا بود، سری میندازه توش. شماره 10، محافظت از سطوحه. ببینید یه سری رومیزیایی هست که حالت تلقی داره که خیلی الان ترند شده، میبریم دور تا دور میز میندازیم. فعلا تو این چند سالی که بچه‌تون کوچولوه میتونید رو میز ناهارخوریتون یا جلو مبلیتون یه همچین چیزی بذارید که دیگه لک نشه. مثلا دختر من خیلی نقاشی میکشید، هنوزم یه وقت این کارو میکنه روی میز ناهارخوریمون که اصلا چوبه، برمیداره یهو با مداد یه قلبی یه چیزی میکشه، یا اون روز داشت کار با آبرنگ میکرد یه کوچولو ریخ. پس سعی کنید که اگه دوست دارید از روکش‌های محافظ استفاده کنید. البته من چون میگم دوست ندارم این کارو انجام نمیدم، ترجیح میدم که مثلا سالی یه بار، چون همسرم خودش بلده، روی میز ناهارخوریمون خودش یه سنباد برقی بکشه که هرچی حالا خطوطی هرچی هست بره. میگم من خیلی از محافظ و روکش و اینجور چیزا بدم میاد، اجتناب میکنم، ولی حالا شما اگه تا حد من وسواسی نیستین روی این قضیه، این کار رو انجام بدید. شماره 11، استفاده از تمیز کننده های طبیعیه. حالا بریم یه ذره سراغ سلامت بچه‌هامون. اگه برات مهمه به ریش آسیب نرسه، لطفاً از این شیشه شورا، شیشه شوی یا دامستوس و اینجور داستانا کمتر استفاده کن. یه موقعی که بچه خونه نیست این کارو بکن، میدونم که لازم استفاده کنی، اما سعی کن از سرکه، جوش شیرین، از این چیزایی که طبیعیه بیشتر استفاده کنی. مثلا هر روز دیدم یه سریا این رایتو، همون شیشه شویو میزنن روی جزیره پاک میکنن. خب این بوش میره تو ریه بچه، واسه خودت هم بده. شماره 12 اینه که یه سبد بزرگ توی هر اتاق بذاری برای تمیزکاری سریع. مثلا یه سری وسایل خرت و پرت هر رو میاد بیرون میره، رو مخمون میاد، رو جلو مبلی میذارن، نمیدونم روی میز ناهارخوری میذارن، قسمت جاکفشی میذارن. این تو هر قسمتی، فکر کنم مثلا تو قسمت ورودی یه سبد بزرگ داشته باشه، هر چی خرت و پرت سری بریزیتون. تو قسمت اتاق خواب یه دونه داشته باشی، تو نشیمن یه دونه داشته باشی. حالا میتونی سبدای خوشگل حصیری بگیری با توجه به سبک خونت، هر خونه یه سبکی داره. خب و همه رو سری بریز. این مال موقعیه که یه مهمونی سری داره میاد یا تو مجبوری سری خونه رو جمع کنی، بشمرسه تو هر قسمت هر چی هست میریزی تو سبد مخصوص به خودش. بعد موقعی که زمان تمیزکاری کلیت میشه، مثلا هفته یه بار که من جمعه ها این کارو انجام میدم، اون موقع اون سبد رو خالی میکنی. دیگه اینجوری نیست که هر روز درگیر سر جا گذاشتن هر چیزی باشی. شماره 13، تشویق بچه هامونه به کمک کردن. یعنی هر بار که یه کار خیلی خوبی میکنه، یه چیزی رو جمع میکنه، حتی یه دونه عروسکش رو میبره میذاره تو اون باکسه، تو یه ستاره بهش بده. نمیدونم شما با جدول ستاره حتما آشنا هستید، اگه دارید این ویدیو رو میبینید حتما بچه دارید دیگه. من ستاره بهش میدادم، میچسبوندم روی ورق رو در یخچال، 10 تا که میشد یه هدیه که دوستاشو براش میخریدم. حالا مجبورم نیستی هدیه گرون بخری، یه پاک کن براش بخری، یه استیکر براش بخر. خب این روش ستاره خیلی خوبه. حالا برای بچهای کوچیک‌تر از 3 ستاره شروع میکنن، بعد 5 ستاره، الان دیگه مثلا دختر من 10 ستاره مناسبشه. حالا با توجه به بچه‌ت، یه بچه دیدی حرف گوش کنه 10 تا اسباب بازی رو میره میذاره سر جاش، یه بچه یه دونه رو به سختی میذاره، با توجه به اون ستاره ها رو بده. کاری نکن به بچه فشار بیاد، یه حرکت کوچیکو وقتی تشویقش میکنی بچه خوشش میاد، مداوم انجام میده. شماره 14، نه شماره این چیه؟ شماره 14، مثلا این 4 این یکشه، استفاده از پادریه.
تو اگه پادری داشته باشی قسمت ورودی خونه، گرد و خاک و اینا کمتر میاد تو خونه، حتما از پادری استفاده کن. پادریت هم رنگای شلوغ پلوغ نگیر. تو خیلی از مشاورهای من میپرسین که پانی مثلا چه پادری بگیرم. رنگ زمینه فرشت هر رنگی که هست ساده اونو بگیر. مثلا زمینه فرشت کرم ساده بگیر، توسی ساده بگیر. از این پادریای طرحدار اصلا استفاده نکن، خونت شلوغ به نظر میرسونه. شماره 15 تمیز کردن روتین قبل از خوابه. یعنی قبل از خواب تو یه مرتب سازی کلی بکنی، هر وسیله رو تو اون باکسه بریز که بهت گفتم. خب نذار خونه شلوغ پلوغ باشه وقتی میخوابی. اینجوری وقتی صبح پا میشی اون حس بده رو نمیگیری. من به شدت عصبی میشم وقتی صبح پاشم ببینم یه عالمه ظرف تو سینکه، واقعا حالم بد میشه، روز بعدی شروع میکنم. نمیدونم تو اینجوری هستی یا نه. شماره 16 اینه که تو هر اتاق یا هر قسمت یه سطل زباله داشته باش. ببین به شدت کمکت میکنه. تو هر اتاق خوابی یه سطل داشته باش. بعد حتما هم توش کیسه بذار که خیلی راحت بتونی جمعش کنی بذاری بیرون بره. تو قسمت نشیمن حتما یه دونه داشته باش، تو پذیرایی یه دونه داشته باش، تو آشپزخونه هم داشته باش. اینجوری دیگه بچه هر قسمتی که میخواد زباله تولید کنه متوجه میشه که اونو باید تو سطل زباله خودش بذاره. شماره 17 تمیزکاری هفتگیه. یعنی تو این تمیزکاری هر روز که گفتم روزی 2 بار تو تایم کوتاه رو انجام بدی جدا، جمعه ها یا پنج شنبه ها یا روزی که اوکی هستی و برای تمیزکاری هفتگی به صورت خانوادگی انجام بده. حالا همسرتون باهاتون همکاری نمیکنه، میدونم خیلی از من همچین چیزی رو پرسیدین که چیکار کنید همسرتون همکاری کنه. من تو ویدیوهای بعدی حتما در مورد همسر شلخته براتون ویدیو میسازم که بدونید با یه همسر شلخته که اصلا حرفتون رو گوش نمیده چی کار باید بکنید. شماره 18 یک کیف خوشگل مخصوص تمیزکاری واسه کودکت داشته باش که توش دستمال مرطوب داشته باشه، یه دستمال خشک داشته باشه، یا هر چیزی که فکر میکنی مربوط به تمیزکاری توش بذار و هر موقع که میخوای تمیزکاری کنی بهش بگو عزیزم برو اون کیف تمیزکاری خوشگلتو بیار، تو هم وایسا تمیز کن. من به دخترم همیشه یه دونه دستمال میدادم و گفتم آینه ها رو تمیز کن. درسته که میرفت دستمال خیس میکرد، آینه ها رو کثیف میکرد، ولی همون حالتش رو دوست داشتم که بدونه باید یه کاری انجام بده تو این خونه. یا وقتی یه غذایی رو میخورد تموم میشد میگفتم ظرفشو بذار تو سینک. خیلی به سختی این کارو میکرد، چند بار انداخت، شکون، بشقاب میافتاد، قاشق میافتاد، چنگال میافتاد، ولی اشکال نداشت. عوضش یاد گرفت که چیزی که میخوره نباید رها کنه بره اون حس بده رو به مادر انتقال بده. قربونتون برم. امیدوارم این ویدیو براتون خیلی مفید بوده باشه و اگه دوستش داشتی لایکش کن، من انرژی بگیرم. اگه تو ترفند دیگه بلدی برای بچت استفاده میکنی که خونت همیشه مرتب باشه، حتما تو کامنت ها بذار. و اگه یه موضوعی داری که دلت میخواد من ویدیوشو برات درست کنم، ترفندهای باحال بهت بگم در مورد خونه، زندگی، رشد فردی، هر چی که هست تو کامنت ها برای من بذار. منتظر بمون تا ویدیوشو درست کنم، چون من موضوع ویدیومو همیشه از توی کامنت ها انتخاب میکنم. اینم پیج اینستاگراممه، اگه دوست داشتی فالوش کن. فقط اختصاصا در مورد آموزش دکوراسیون داخلی توش صحبت میکنم و حالا در مورد کلاس‌های مجازی دکوراسیونم، در مورد مشاوره‌های آنلاین دکوراسیونم میتونی به این پیج رجوع کنی. خیلی دوست دارم. مرسی که تا اینجا با من همراه بودی. بای.